کی به جز تو میتونه اینجور منو مجنون کنه؟ آها کی میتونه عشق تو از قلب من بیرون کنه؟ آها به خدا تنها نگاه مادرت زهراست که میتونه یه شب جمعه منو تو کربلا مهمون کنه. آقا هر چقدر دل من نزدیکت باشه میشه راحت تر گره هم باشه. عالم همش مال توه تو خونتم حسین، از وقتی که یادم میاد دیوونتم حسین. آقام حسین آقام حسین عشقم امام حسین. آقام حسین آقام حسین عشقم امام حسین.